اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. که یک ویدیو دیگه در خدمت شما حاضر هستم درباره مسائل فیملی. وقتا فوقتا نکاتی که از کتاب ها درگیر ممایا برای یک کامیاب زندگی، برای یک آرام زندگی، برای یک پرسکون زندگی مابین زن و شوهر، اونها را در خدمت شما بیان منم. امیدوارم که شما در یوتیوب چینل ما رو فالو منین و این ویدیوزی که توق منین اینها را کاپی لینک کاپی کده در مختلف دوستای خو، رشته دارای خو هم رایی منین تا یک صدقه جاریه باشه و یک ثواب حاصل شونه و قبر و قیامت از ما یک زاد و راه که است جور شونه. توخکین زن و شوهر که وقتی که عرسی مونه بعضی از شرایط را قبل از ازدواج باید مد نظر بگیره که خب او مراحل را ما بیان کردم در منی چینل ما هسته. بعضی از پرینسپلز را و اصول زندگی را بعد از ازدواج باید رعایت کنه و طرفش توجه بده و او یکی که مثلا ریزه نکات است. خب اگر ما اینها را میزن شوهر توجه بده بسیار باعث محبت میشه، باعث ازی میشه که زن شوهر مابین چی پیار زیاد چونه، اعتبار زیاد چونه، ترست باید و همدلی و الفت مابین از اینا ایجاد چونه. ریزه نکات است ما مختصر بیان منم. یکی واقعا وقتی که شوهر یا مرد برای زنها درم میگم که از خانه وقتی که رافتک برای کار بدرقه کنه شیره، خدا حافظی کنه و در بسیار دعاها شیره بدرقه کنه، خدا حافظی کنه که بور انشالله امروز کاری خوب نصیب تشونه و منده که استمندگی شیره بگه که زیاد منده نشنی. خب برحال جملات نیک بگه نیک تمناها ورشی خواهش کنه و امیتر شوهر وقتی که در او برای کار مورد زن خدا حافظی کنه مگه ما امروز مورم باز یک روز دیگه برای کار مورم. خلاصه ای که یک خدا حافظی بسیار جانانه ما بین زن و شوهر باید باشه و همیتر که شوهر از برو آمد از کار آمد دبره سلام کدو پیشی بگیره یک دیگه خوره، یعنی هر کدومش کوشش کنه که ما سلام بدم. مثلا زن منتظر باشه که 4 بجه شوهر شیمایه منتظر باشه که ما سلام کنه شیره، یا از این که بیشتر شوهر که در خانه داخل شد سلام کنه و اما که در انگلیش هم میتونین بگین هلو های کنه، لیکن خب برحال السلام علیکم بگه یک دوام هسته و یک سلامتی هم هسته. لذا چی خوب است که انسان می زن و شوهر ای فرهنگ را و ای کلچر را ما بین خانه خو ایجاد کنه که وقتی که رافتن سلام دعا کنه، وقتی که آمدن خدا سلام دعا کنه، وقتی که رفتن ببخشی خدا حافظی کنه. ده خوب بسیار خوب طریقه. این بسیار مهم است که ما جملاتی بسیار خوب برای یک دیگه خو یعنی زن شوهر استعمال کنی و یوز کنی، اینا محبت را زیاد مونه. پروردگار عالم شما را خوش و خرم بیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.